افتادگی مثانه، مشکلی که در خانم‌ها شایع‌تر هستش. امروز قراره که به این مسئله و راه حل‌های درمانیش از طریق یوگا بپردازیم. افتادگی مثانه وقتی اتفاق میفته که مثانه از جای خودش حرکت میکنه و به سمت پایین میادش که میتونه دلایل مختلفی داشته باشه. مثلا زایمان‌های مکرر و سخت. مثلا در هنگام زایمان اون فشاری که جنین داره میاره در قسمت رحم ممکنه که باعث بشه که مثانه به سمت پایین حرکت کنه و اگر عضلات کف لگن به اندازه کافی تقویت نشده باشن این فشار رو نمیتونن تحمل کنن و تاب بیارن و در نتیجه افتادگی مثانه اتفاق میفته. دلایل دیگه که میتونه باعثش بشه یبوست مزمن هستش. به دلیل اون فشارهایی که وارد میشه میتونه باعث این قضیه بشه و افرادی که جسم سنگین بلند میکنن، مثلا وزنه بردارها، احتمالش هست که دچار این آسیب بشن اگر عضلات کف لگنشون تقویت نشده باشه. حالا میخوایم درجه بندی های این مسئله رو با همدیگه مرور کنیم. ما 3 درجه داریم در افتادگی مثانه: درجه 1، درجه 2 و درجه 3. درجه 1 بدون مداخله جراحی قابل درمان هست. در درجه 1 مثانه شما هنوز داخل واژن نیفتاده، کمی از جای خودش حرکت کرده. در درجه 2 هم به همین ترتیب، کمی بیشتر، ولی در درجه 3 دیگه شما میتونید حتی مشاهده بکنید موقع معاینه توسط پزشک کاملا قابل رؤیت هستش مثانه داخل واژن که باعث میشه حتی رابطه جنسی دردناک باشه برای خانم و مشکلات زناشویی هم ایجاد میکنه. خب حالا میخوایم ببینیم که کلا شخص چه علائمی داره وقتی که دچار افتادگی مثانه میشه. قاعدتا میدونید که تکرر ادرار اولین و مشخصترین مسئله در این رابطه هستش. اینکه حتی بعضی ها نمیتونن که ادرارشون رو کنترل بکنن، یا اینکه لیک یا اون ریزش ادرار رو موقع عطسه کردن، سرفه کردن، خندیدن و حالتهای از این دست تجربه میکنن. در بعضی مواقع عفونت‌های شدید تناسلی و مکرر اتفاق میفته در این افراد و حتی خون در ادرار هم ممکنه که مشاهده بشه. بنابراین این علائم میتونه به شما کمک بکنه. از جمله مهمترین علامت دیگهش اینه که شخص احساس میکنه که انگار ادرارش کامل تخلیه نشده. یعنی مثلا شما میرید دستشویی، ادرارتون که تموم میشه بعدش انگار که احساس میکنید که هنوز ادرار دارید، که این در واقع ناشی از همین افتادگی مثانه یا اصطلاح پزشکیش پرولاپس مثانه هستش. امروز میخوایم با همدیگه یه سری تمرینات رو انجام بدیم که اگر که درجه بندی شما در افتادگی مثانه 1 و 2 باشه بهتون کمک میکنه. بنابراین قبل از اینکه بریم سراغ انجام تمرینات ازتون میخوام که یک آجر یوگا و یک بالشتک کوچولو داشته باشید که نیازتون میشه و حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که میخوایم بریم سراغ تمریناتمون. تمرین اولمون نیاز داریم که عضلات کف لگن رو شناسایی کنیم. همونطور که در مقدمه توضیح دادم نیاز هستش که ما عضلات کف لگن رو تقویت بکنیم که اگر فشاری بهشون وارد شد به هر علتی بتونن تحمل بکنن اون فشار رو و دچار افتادگی مثانه نشیم. پیدا کردن این عضلات یکم قلق میخواد که حالا بهتون یاد میدم. ببینید این عضلات که پلویک ماسلز بهشون گفته میشه، برای اینکه بتونید پیداشون بکنید تصور بکنید که انگار الان ادرارتون میخواد بریزه ولی جایی هستین که نمیتونید که برید دستشویی. اینجور مواقع چی کار میکنید؟ کجا رو دقیقا منقبض میکنید که از ریزش ادرارتون پیشگیری کنید؟ اون ناحیه رو پیدا میکنید و منقبضش میکنید. یکم تمرین میخواد. حالا یه ترفند دیگه هم بهتون یاد میدم. بهتره که این کار رو موقعی که میرید دستشویی و سر توالت میشینید، به ویژه اگه توالت ایرانی بشینید، اونجا انجام بدید. بذارید اول ادرارتون یکم بره، مثل موقعی که آزمایشگاه میریم اول ادرار رو میگن بریزید، وسطش رو استفاده میکنن و همین کار رو کنید. اول ادرارتون که رفت بعد شروع کنید هی حالت منقطع
ادرار رو نگه دارید، از ریزشش پیشگیری کنید، دوباره رها کنید عضلات رو که ادرارتون بیاد و به همین ترتیب منقطع ادرار رو هی نگه می‌دارید، هی رها می‌کنید. اینجوری خیلی بهتر میتونید که اون عضلات کف لگن رو شناسایی کنید. و تمرین میخواد، حتی مثلا موقعی که دارین ظرفاتون رو میشورین، غذاتون رو میپزین یا مثلا تو صف وایسادین، میتونید که این تمرین رو داشته باشید. یعنی مدام اون عضلات رو سعی کنید پیدا کنید، دقت کنید که مثلا رانهاتون یا باسنتون اینا منقبض نشه. فقط همون پلویک ماسلز یا عضلات کف لگن رو با این تکنیک پیدا بکنید و منقبض و رها بکنید که بعد بتونید این تمرین شماره 1 رو که میخوایم انجام بدیم بهتر تجربه کنید. که این تمرینات اتفاقا به تمرینات کگل یا کیگل معروف هستن که بسیار کمک میکنن. حالا فواید دیگه هم دارن، مثلا برای افتادگی حتی رحم به شما کمک میکنن، برای افرادی که توی رابطه جنسیشون مشکل دارن باز بهشون کمک میکنه، برای ارگاسم بهتر و از زود انزالی در آقایون پیشگیری میکنه وقتی که شما این تمرینات کگل رو تجربه بکنید و اون عضلات کف لگنتون رو تقویت کنید. ولی توی این ویدیو مد نظر ما افتادگی مثانه هستش که حالا با هم تمریناتش رو میخوایم شروع کنیم. برای تمرین اول به روش صحیح به پشت دراز میکشیم به این شکل. ساعد رو میذاریم، مهره به مهره تخت پشت رو روی زمین رها میکنیم. دوستانی که مینیر دارید، یعنی وقتی که سرتون میفته احساس سرگیجه دارین، حتما یه بالش زیر سرتون بذارین، یا اگه راحت تر هستین میتونید از بالش حتما استفاده کنید، موردی نداره. خب تمرین اول به این شکله که پاها رو نزدیک میکنم، یعنی پاشنه هام رو در حدی که زانوم اجازه میده به باسنم نزدیک میکنم. بعد پاهاتون رو میتونید یه کوچولو از هم فاصله بدید، خیلی باز نکنید، یه کوچولو فاصله داشته باشه. کف دستاتون روی زمین هستش. بعد با فشاری که به کف دستها و پاها وارد میکنیم اون پلویک ماسلز رو که بهتون یاد دادم منقبض میکنین و بعد لگن رو بلند میکنین، شکمتون برجسته نباشه. بعد میخوام انقباض رو نگه دارین توی پلویک ماسلز و 5 شماره مکس میکنین. اگه 5 شماره براتون سخته میتونید مثلا 3 شماره اول مکس بکنید. بعد آروم آروم برمیگردیم. پس تنفس من جاری هست وقتی که بالا میبرم لگن رو. انقباض در ناحیه پلویک ماسلز هست ولی تنفس همچنان سیال. یه دور دیگه انجامش میدیم. وقتی که لگن بالا میاد زانوهاتون باز نشه، این غلطه. میخوام که همچنان اون فاصلهش رو حفظ کنه و انقباض عضلات رو داشته باشین، اما تنفستون جاری هست، چانه سر جای خودشه. ماکسیموم 5 نفس، بین 3 تا 5 نفس. دوباره با کشش و دونه دونه قرار دادن ستون مهره ها اینو روی زمین قرار میدم. خب بریم برای راند سوم. دوباره انقباض و بلند میکنیم. چانه رو خم نکنید که اون قسمت گودی گلوتون محدود نشه. باز اینجا نفس جاریه اما انقباض عضلات کف لگن رو حفظ میکنیم. ماکسیموم 5 ثانیه و برمیگردیم. 2 راند دیگه با هم انجام میدیم. دوباره انقباض میدم. مرسی. نفس جاریه ولی انقباض در ناحیه عضلات کف لگن. برمیگردم. بینش هم میتونید یکم استراحت بکنید. خب دوباره انقباض، بلند میکنم، نفس. انقباض رو نگه دارید. دقت کنید که رانتون منقبض نباشه، جاهای دیگه منقبض نباشه حتی المقدور. 5 دور کافی هستش. یه استراحت میکنیم، میریم برای تمرین بعدی. تمرین بعدیمون به نوعی مکمل یا کانترپوز تمرین قبلی هم هست و خودش هم به تنهایی برای افتادگی مثانه مفید هستش. کودک شاد یکی از ورژن هاش هست. ببینید میخوام پاتون رو یه زاویه‌ای بدید بهش. اگه مشکل زانو ندارید این زاویه میخوام که حدود 45 درجه باشه، یعنی 90 درجه نباشه، مگه که زانوتون خیلی مشکل دار باشه. پس تقریبا بسته هست کودک شادمون. ببینید دستمو میگیرم به پنجه و شروع میکنم به راست و چپ غلط زدن. پس خود این تمرین مکمل تمرین قبل که خم به عقب بود.
حالا دوستانی که دوره طراحی تمرین من رو تهیه کردن خوب میدونید که چقدر مهمه در طراحی تمرین پیوسته‌ای که دارید که مکمل ها رو حتما بگنجونید. میتونید این پکیج رو تهیه بکنید. به دایرکت پیج اینستاگرام که پیام بدید راهنماییتون میکنید. خب آروم آروم دارم به راست و چپ غلط میزنم. ضربه نزنید لطفا. خیلی نرم. مرسی. حالا نگهش دارید. یکم تو این وضعیت بمونید. میتونید چشما رو ببندید. میتونید زاویه پا رو بازتر بگیرید. مکس کنید. نفس جاریه. چشماتون رو ببندید. نفس. با توجه به اینکه توی تمرین قبل به نوعی کگل رو تجربه کردیم، من ویدئویی که در این رابطه بوده تمرینات کگل اینجا براتون میگذارم. میتونید که از اون ویدئو هم استفاده کنید. خب حالا آروم آروم پا رو برمیگردونم. استراحت میکنیم. میریم برای تمرین بعدی. تمرین بعدی یک پاتون رو میارید روی شکمتون. حالا اگه میخواین که از زانوتون محافظت کنید دستتون رو زیر ساق میگیرید. اگرم اوکی هستین که روی ساق، خیلی فرقی نمیکنه. بعد پای دیگر رو اگر کمرتون اذیت نمیشه کامل سر بدید و صافش کنید. اگه حالا کمر اذیته میتونید یه کوچولو خم نگه دارید و به این شکل دستتون هم میتونید روی جلوی لگن قرار بدید و نفس. تنفس آرام عمیق. میتونید تنفس شکمی انجام بدید، یعنی با دم شکم رو کمی برجسته میکنیم، با بازدم شکم میره داخل. 10 تا نفس میمونیم. نفس های عمیق و آرام از بینی ولی در فضای دیافراگمتون شکم تجربه میکنید. مرسی. نفس ها عمیق آرام. 10 تا نفس که تموم شد جای پا رو عوض میکنیم. باز مراعات کمر رو بکنید. دوستان کمر دردی مثلا میتونید در این حد نگه دارید یا اگه مشکلی ندارید کامل پا رو صاف میکنید. یه دستتون هم میذارید جلوی ران، در واقع جلوی لگن هست. تنفس عمیق و آرام. میتونید چشم‌ها رو بسته نگه دارید. کتفاتون رها باشه، انقباض نداشته باشید. پنجه پا رها هست. تا 10 نفس بشمارید ذهناً. تنفس شکمی. با دم شکم پر میشه. با بازدم ناف رو رها میکنیم. ضربه نمیزنیم. خیلی نرم. 10 نفستون که تموم شد پا رو میذاریم، استراحت میکنیم و میریم برای تمرین بعد. برای تمرین بعدی پاهاتون رو به این شکل خم میکنید. یه کوچولو از هم فاصله دارن. حالا اون حدی که زانوتون اجازه میده پاشنه رو به لگن نزدیک میکنید. دستتون هم میتونید محدوده مثانه بذارید این پایین. بعد از یه پا، حالا راست و چپش فرق نمیکنه، شروع میکنی پا رو باز میکنی. وقتی باز میکنی میخوام اون عضلات کف لگن رو حس کنید. نمیگم منقبضش کنید و حسش کنید و بعد جمعش میکنید. 10 دور با پا انجام بدید. حالا راست یا چپ فرقی نمیکنه. اون دوستانی که پروتز دارید، پروتز لگن دارید یا کمر درد دارید، مشکل سیاتیک دارید، میتونید که یه بالش بزرگ بذارید کنارتون که پاتون خیلی پایین نیاد و اذیت بشید. ولی میخوام توجه کنید وقتی که پا باز میشه و جمع میشه به اون عضلات کف لگن که توی تمرین شماره 1 کاملا پیداشون کردیم، روشون تمرین کردیم. 10 دور که انجام دادید با این پا، با پای دیگه بشمارید حتما مال خودتونو. من چون صحبت میکنم و توضیح میدم دیگه شمارش انجام نمیدم. شماتیک دارم بهتون تمرین رو نشون میدم ولی شما حتما مال خودتونو بشمارید. پس ببین یکم هم مکس بکنی خیلی خوبه که درک بهتری از اون عضلات کف لگن داشته باشی. ببین آیا میتونی جاش رو پیدا کنی یا نه. خیلی خوبه. 10 دورتون که تموم شد پا رو سر میدین، استراحت میکنین، میریم برای تمرین بعد. برای تمرین بعد یه بالشتک میخوام، یعنی میخوایم نرم باشه سطح زیرمون. زیر کجا؟ ساکروم. لگن رو بلند میکنیم. بالشتکمون رو زیر ساکروم، محدوده لگن، بین لگن و کمر قرار میدیم. باید راحت باشید، یعنی جاشو پیدا کنید. 2 تا پا خمه. دونه دونه پا رو صاف میکنی به جلو. بعد میذاری سر جاش. دوباره چپ
صاف میکنم میذارم. این رو 10 جفت میخوایم انجام بدیم. این جفت دوم منه که من مکس کنید. ببینید ما الان داریم با این تمرین نیروی جاذبه رو معکوس میکنیم به جهت اون شیبی که داره بدن و انگار که مثانه رو داری هدایت میکنی به سمت بالا، چون رو به پایین بوده دیگه. داریم اون جهت رو معکوس میکنیم با این تمرین، هدایتش میکنیم به جای اصلی خودش. پس 10 جفت این رو انجام میدین. کمی مکس هم داشته باشید و بعد میریم برای استراحت. استراحت رو همین بالشتک انجام بدین، چون تمرین بعد هم بیسش همین هستش. خب همونطور که گفتم توی این تمرین هم بالشتک زیرمونه، پس بلندش نکردیم لگن رو. پاهامونم که خمه. حالا ببینید پای راست رو صاف میکنم، بعد شروع میکنم از مفصل ران فمور دایره میزنم، دایره کوچیک. 5 تا دایره از یه سمت، نفس جاریه. 5 تا دایره هم از سمت دیگه. لطفاً آهسته دایره بزنید، یعنی عجله نکنید، بذارید که کار خودش رو انجام بده. خب بعد پا رو عوض میکنیم، دوباره میکشیم. 5 تا دایره از یه سمت، دایره های کوچیک روی مثانه‌تون هم تاثیر میذاره، هدایتش میکنه به جای اصلی خودش. 5 تا هم جهت عکسش نفس جاری باشه. مرسی، عالی. بعد پا رو برمیگردونیم، آروم لگن رو بلند میکنیم، وسیله رو خارج میکنیم، استراحت میکنیم، میریم برای تمرین بعد. برای تمرین بعدیمون به یک آجر یوگا نیاز داریم که بهتر فوم باشه، یعنی حالت چوبی نداشته باشه. حتی اگه دیدید که با آجر فوم اذیت میشید، باز از همون بالشتک تمرین قبلی میتونید استفاده کنید. خب ببینید من این آجرم رو یا حالا اون وسیلم رو دوباره همون محدوده ساکروم میذارم. قشنگ میخوام جاش رو پیدا کنید. بعد میخوام که پاتون رو قشنگ سر بدید، یعنی باید راحت باشید. اگه احساس اذیت دارید یعنی باید آجرتون بالا پایین بشه، یعنی اینقدر اینو هی بالا پایین میکنی که وقتی پا رو سر میدین راحت باشید. حالا میخوام تو این وضعیت دستتون رو محدوده مثانه بذارید، تنفستون جاری باشه، با لبخند، نفس ها عمیق شکمی، با دم شکم رو پر میکنی، با بازدم شکم ناف کمی به داخل میره. نفس همچنان از شیبی که ایجاد کردین در ناحیه مثانه آگاه باشید. نفس ها عمیق آرام، چشم ها بسته، کتف ها رها. اگر تنگی کانال نخاعی دارید و داره فشار وارد میکنه این وضعیت بهتون، زودتر از تمرین خارج بشید. خب حالا پاها رو دونه دونه جمع میکنیم، آروم لگن رو بلند میکنیم، برمیگردیم. یه کانترپوز همینجا بهتون میگم، چون این خم به عقب بوده، 2-3 تا خم به عقب پشت سر هم داشتیم. یه تمرین گهواره ساده به این شکل. پا رو میاری رو شکم که اون فشاری که توی این خم به عقب ها داشتیم برداشته بشه. حتی میتونید به این شکل ببینید، خیلی آروم انتهای گودی کمر و اون ستون مهره ها رو ماساژ بدید. مثلا 5 تا دایره از یه سمت، 5 تا از سمت دیگه. میتونید دستتون رو حتی زیر ساق بذارین. اینا تمرینات مکمل و کانترپوزیه که کمک میکنه اگر فشاری اومده تو تمرینات این برداشته بشه. استراحت بکنید و آماده تمرین بعدی بشید. برای تمرین بعد میخوام که به این شکل روی پهلوی راستتون قرار بگیرید. پای زیری رو خم کنید از زانو. قشنگ ببینید من ساعدم رو زمینه، بازومم عمود شده بهش، اما اینجوری وزنم رو تحمیل نمی کنم، یعنی کاملا بالا تنه رو به طرف بالا هدایت میکنم. بعد دستتونم بذارید این جلو که تعادلتون رو حفظ کنید. پای چپ رو صاف، یعنی این زانوش خم نیست، میاریم بالا. بعد هی به جلو میکشی از بیخ مفصل رانت و بعد به عقب میکشی. اونایی که تنگی کانال نخاعی دارن خیلی به عقب نکشن که فشار نیاد، یا مثلا اونایی که سیاتیک دارن
اینو میتونید که 10 دور انجام بدید با این پا. بعد استراحت کنید و برید برای پهلوی بعدی. حالا فرض میکنیم که من 10 دورم تکمیل شده. میرم برای پهلوی دیگه به همین شکل. پای زیری خمه. ببینید که این پا رو صاف نگه داشتم. بعد جلو عقب در تمام طول حرکت دقت میکنم که زانوی من خم نشه، یعنی زانوی پای رویی باید صاف باشه. اینم 10 دور انجام میدین. شکمتون ول نشه. شکم رو نگه میداریم. نفس جاریه و استراحت میکنیم. میریم برای تمرین بعد. برای تمرین بعد دوباره میخوایم که به پهلوی راست قرار بگیریم، ولی این بار هر دو تا پا رو خم میکنیم. باز ببینید من وزنم رو تحمیل نمیکنم به دستم. بالاتر رو قشنگ بالا کشیدم. این دست من میتونم این جلو بذارم. حالا فرض کنید که قسمت داخلی کف پاتون، لبه داخلی به هم چسبیده شده. اینا از هم جدا نمیشه. ولی زانو رو باز میکنیم و بعد دوباره برش میگردونیم. اینجا هم ازتون میخوام که وقتی که پا باز و بسته میشه آگاه باشید از اون عضلات کف لگنتون. به همین ترتیب تا 10 دور با یک پهلو انجام میدیم. بعد میریم برای پهلوی دیگه. حالا یه مژده هم بدم به ویژه خانم هایی که سزارین داشتن. این تمرین برای افتادگی های زیر شکم که اکثرا ناشی از سزارین هست کمک میکنه. خب اینم قشنگ 10 دور انجام میدید. لطفاً با سنگینی و با مکس انجام بدید و آگاه باشید از عضلات کف لگنتون. خیلی خوبه. تموم که شد 10 دورتون، خودتون میشمارید، استراحت میکنید، میریم برای تمرین بعد. تمرین بعدیمون یه پیچ 2 طرفه هست. پاها رو جمع میکنیم. بعد ببینید به این شکل کف پای راست رو مماس میکنیم با ران پای چپمون. دقت کنید که پاشنتون زیر باسن قرار نگیره یا باسن رو حتی المقدور به زمین نزدیک نگه دارید. خب اول میخوام که به این شکل بپیچم به طرف پای چپم و حتی میتونم دستمو از بالا ببرم که یک کشش به طرف بالا داشته باشم و بعد میپیچم به طرف راست. 2 تا دستو میذارم روی زمین و مایل میشم به سمت راست خودم. پس ببینید به این شکل. اینو میخوام 5 دور با مکس انجام بدید به این شکل. انقباض تو سرشانه ندارید. این راند سوممه. با دم و بازدم همراه کنید. خیلی تمرین خوبیه. در واقع پیچ سایتلی رو داریم انجام میدیم. 5 دور که با این سمت انجام دادید جهت رو برعکس میکنیم. ببینید الان کف پای چپم مماس شده با ران پای راستم. چک میکنم که زیر باسنم چیزی نباشه. بعد ببینید به این شکل میتونید قشنگ پهلو رو هم بکشید. 2 تا دست رو برمیگردونیم و به همین ترتیب پیچ رو کامل میکنه. یعنی این هم پیچه هم کشش پهلوه. خیلی تمرین مفیدیه. حالا جدا از بحث مثانه خیلی خوب روی سامانوایو دارید کار میکنید، مخزن انرژی میانی. خب اینم 5 دور که انجام دادید استراحت میکنیم، میریم برای تمرین بعد. تمرین بعدیمون تمرین گربه هستش. حالا بهش گربه سگ میگن، گربه گاو میگن، گربه 1 و 2 میگن. بریم که انجامش بدیم. منتها نکته داره. مثل تمرین شماره 1مون میخوام اینجا هم روی عضلات کف لگن کار کنید. حالا چه جوری؟ 2 زانو اول میشینم، بعد آرنج رو میچسبونم به زانو، یک کف دست میرم جلو. حالا 4 دست و پا میشم. دستام اندازه عرض شانه فاصله داره. انگشتا رو قشنگ باز کردم، پهن کردم کف دستم رو زمین و پاهام هم اندازه عرض لگن فاصله داره. حالا ببینید شماره 1 گربه چه جوریه؟ سر و لگن رو تیک میزنی به طرف بالا. درسته؟ میخوام تو این وضعیت عضلات کف لگنت رو منقبض کنی. 3 شماره نگه دار. حالا با بازدم رهاش کن و بعد پشت تو گرد کن. دوباره انقباض عضلات کف لگن. دم میگیری، اینجا حبس داری. حالا اگرم نمیتونی حبستو زیاد نگه داری، نفست جاری باشه، دم و بازدم جاری باشه، اما عضلات کف لگنت منقبضه. بعد رها میکنیم عضلات کف لگن رو و پشتمون رو از انتهای ستون مهره ها گرد میکنیم. راند 3
ببین آیا میتونی عضلات کف لگن رو پیدا کنی یا نه. و برمیگردم. بین 3 تا 5 شماره یا ثانیه مکس داریم. خیلی خوبه و مرسی. تموم که شد آروم برمیگردین. اگه به مچ دستتون فشار اومده میتونید دستتون رو لق بته کنید که یکم فشار از روی مچتون برداشته بشه. استراحت کنید، بریم برای تمرین پایانی. برای تمرین پایانی دوباره میخوام که دو زانو بشینید، آرنج رو بچسبونید، این کف دست میریم جلو، دقیقا همون کاری که توی تمرین گربه کردیم. منتها یه ذره بیشتر میتونید برید جلو، به خاطر اینکه میخوایم به این شکل نیمخیز بشین، یعنی رو ساعدمون قرار میگیریم، رو کف دست نیستیم، که یه شیب معکوسی دادیم الان به محدوده مثانمون. بعد چیکار میکنیم؟ پاها رو به این شکل دونه دونه هی باز میکنی، دوباره جمع میکنی. اینو 5 دور انجام میدی. سعی کن که لگنت نچرخه. با پای راستت 5 دور انجام بده. اگه تمرین برای کسی سخت هست میتونه این تمرین رو کلا میس کنه، اشکال نداره. خب سمت دیگه میاری تو شکم، دوباره جمعش میکنی و دوباره صافش میکنی. 5 دور هم با این پا انجام میدی. بعد آروم آروم برمیگردی. خب خیلیاتون سوال میکنید که تمریناتی که بهتون درس میدیم رو مثلا چند بار در هفته انجام بدیم. این تمرینات رو میتونید هر روز انجام بدید. به ویژه شمایی که افتادگی مثانه دارین، توصیه میکنم حتما حداقل روزی 1 بار تمرین داشته باشید به مدت 1 ماه و بعد اثراتش رو ببینید. 3 تا ویدئوی عالی هم داریم: افتادگی رحم، درمان ناباروری و تنبلی تخمدان و مشکلات پروستات، که ویدیوها رو براتون گذاشتیم. برید تمرین کنید و لذت ببرید. مرسی از همراهیتون.